سلام، وقت همگی بخیر. خب امروز میخوایم مبحث آنتیسیپیشن رو در چند ویدیو به صورت کاملا حرفه‌ای انجام بدیم. یکی از بچه ها پکیج شماره 1 که خریداری کرده یه تمرین در مورد آنتیسیپیشن انجام داده، برای من فرستاده و من رد کردم. خب روی این ویدیو میخوایم که دیدم آموزش بهتری هست، میخوایم کاملا این مبحث رو توضیح بدیم. اول بریم کار این دوستمون رو ببینیم. خب ببینید، آنتیسیپیشن با دیده بشه. این نیست که مثلا یه حرکت سریع و حالت بیت فیلم داشته باشه. این شاید یه آنتیسیپیشن خوب باشه ولی دیده نشده. برای همین باید آنتیسیپیشن با دقیقاً مخاطب شما ببینه که شما آقا حرکت بعدیتون چیه، پوز بعدیتون چیه. خب من از این دابلیکیت میگیرم و اینو میزنم اینم خاموش. خب میرم بخش استپ که محل اول چی بود؟ بلاکینگ. من پوز اول رو استپ میذارم، پوز آخرم استپ میذارم، باقیشو پاک میکنم. یک کنترل اف هم میزنم، که تمام بنها کلید بخوره. خب اولین بحث این چی بود؟ پوز، فیگور. خب زمانی که شما این پوز رو دارین، این کاراکتر رو دارین و یه کاراکتریه که خب پوز کلیش اینجوریه و به پوز بعدی میخواد بره که کشیده تر هست. خب این حرکت جالب نیست، هم خود پوز مشکل داره، هم حرکتی نمیشه بین این زد، اصلا دیده نمیشه، یعنی آنتیسیپیشن دیده نمیشه. چرا؟ چون مشکل پوز داریم. شما در اینجا اولا که تقارن خیلی داره این کاراکتر، یعنی پاها، دستا، اصلا حرکتا شما فضای منفی نمیتونید داشته باشی اینجا. خب اولین مشکل این انیمیت که تو چش مخاطب میزنه و مخاطب ناراحت میکنه اینه که پوز درست حسابی نداره. خب ما پوز اول رو یک دستی روش میکشیم که ببینیم چی میتونیم درش بیاریم. به نظر من یه ذره خب رو پاهاش کار کنم و حالا شاید این پوز رو دوست ما دوست داشته باشه ولی یه ذره حالا من پوز رو عوض میکنم که بتونیم مانور بهتری رو کار بدیم. چون اینجا سر بالاست، اینجا سر بالاست، چیز جالبی در نمیاد. یه ذره یه مسئله مهمی که هست، یه وقتی مثلا ریگ شما محدوده، خب 100% تو موها ریگا محدوده ولی شما باید هر طوریشون پوز برای خود در بیارین. خب اگر شده دستی کار کنین و پوینت ها رو تکون بدید، حتما این کار رو انجام بدید. یه مبحث دیگه میخواستم بگم. خب این مثلا کاراکتر شما تو نمای روبرو این شکلی میشه، خب که بدن اینجا بدن شونه هاش اینجوریه، لگن روه. خب این چیز جالبی نیست. خب مثلا این خیلی تقارن داره. خب اینجا مشکلات ریگ داره چون که باید تقریبا اینجوری باشه، یعنی ما شونه رو داشته باشیم. خب خیلی ریگا نداره. پس برای اینکه کارتون خوب دیده بشه، چون کارگردان نمیگه ریگ من مشکل داره، میگه شما انیماتور نیستی. یه ذره من اینو میرمش بالا، ببینید من رو اینا کار میکنم. شما فکر کنید دارید انیمیت فریم بای فریم کار میکنی. خب باید چیکار کنی؟ ذره باید تمام مشکلات رو حل کنه. نمیتونیم بگیم آقا
اینجا یه ذره بیرون زده، خب مشکل من نیست. نه اصلا هیچ وقت انیماتور نباید این حرفا رو بزنه، فقط باید کار رو یه کار خوب تحویل بده. با من روی پوز کار میکنم، یه ذره خجالتیش میکنم. حالا شاید پیشنهاد من، سلیقه من این باشه یه ذره مثلا اینجوری حالا مثلا میگم دستارم میتونم راهی داشته باشم. خب اینو میتونم ببرم زیر، فقط این دست رو میبرم زیر. حالا شاید این خشکترش که یه ذره نه تقارن بهش کار میده و جالب در نمیاد. خب میتونی پوزهای مختلف رو امتحان کنید تا به پوز دل خودتون برسین. همینجوری به یک چیز قانع نشین. این خیلی مهمه که به پوزی که میخواین قشنگ برسین، وقت بذارین. حالا من با توجه به کمبود زمان این پوزو به نظر من خوبه، یه ذره داره میفته، یه ذره میخوام اینجوریش کنم. حالا از این پوز میخواد بره به این پوز. خب این پوز هم کار میکنیم که اینقدر پا نمیتونه بشکنه. گفتم دیگه نمیتونیم بگیم نرم افزار مو هستش، همینی که هست. نه اصلا چنین دیالوگایی برای هنرمند جالب نیست. این پا باید اینجوری باشه. حتی این بحث هم باید بعدا حل بشه. این بحث باید حل بشه، حتی این بحث هم باید حل بشه. خب روی پوز هم کار میکنید داره شکمت بخواد. ببینید شما نمیتونید اینو بیارین پایین اینو ببرین بالا. خب نمیتونید اسکیل کنی که اسکیل کردی اسکیل داره دیگه. کمر رو داره ریگ این کاراکتر بون بیشتری میخواست، خب نداره. اینجا ذره روی خط خطوط کار میکنیم تا ببینیم میتونیم فرم بهتری بهش بدیم. دهان، خب این یه ذره میتونه دهانه، چشم میتونه اینجوری باشه، دستم که اینجوری باشه. دهانم میتونیم یه ذره اینجوریش کنیم تا میتونیم روش کار کنیم. پس تقریبا ببین من دارم رو پوز خیلی وقت میذارم و چیزی که از دامنه این کاراکتر تا کاراکتر بعدی، این فاصله این کاراکتر تا کاراکتر بعدیه که یه فاصله داره که تقریبا، حالا یه ذره من فاصله شو میبرم عقب‌تر تا یه ذره بهتر دیده بشه کار ما. خب یه دونم حالا کلید آخر داشته باشیم. شما زمانی که میخوای یه کاری رو به استاد نشون بدی نمیتونی یه ثانیه کار نشون بدی بگی استاد چجوریه. یه کار 3-4 ثانیه‌ای باشه، قشنگ حرکت از این ور کارت به این ور کارت بره، چند تا اتفاق داشته باشه. کارت اینجا وایساده باشه کاراکتر شما، بعد به اینجا برسه بگی استاد خوبه. نه اصلا این چیز جالبی نیست. باید زمان بذاری روی کاراکترت و روی ایده انیمیتد. خب زمان میبره که یه ایده پیدا کنی ولی زمانی که پیدا شد دیگه وقت میذاری برای اجرای اون. خب یه ذره بالانس این کاراکتر کار میکنه. تقریبا بالانس میخوای ببینید کاراکتر بالانسه، سر رو به پا وصل کنید، یه خط صاف که به هم میرسه و این نشون دهنده بالانس کاراکتر هست که من اینجا میتونم ببینید
خط صاف میکنید سر به پا میرسه. این تقریبا بالانس الان. یه ذره میتونی کجش کنی، هنوز یه ذره میاد جلو، یه ذره کج میکنی. دستا رو اینجا میشکنی که فضا منفی خوبی بهت بده. اغراق خوبی داره داشته باشیم. پاها رو نگاه کنید، الان سر پنجه پا اینجوری نباشه، صاف باشه تقریبا. اینم فکر کنم باید اینجا باشه، چون که الان این پا اینجا باشه، این مچ پا اینجاست، اینجا باشه. از لحاظ پرسپکتیو باید حفظ بشه، نمیتونه که مچ پا اینجا باشه، تقریبا با اینجا باشه. دستم اینجا میتونید حالا ببینید چه پوزی بهش میخوره که تقریبا دستا اینم داریم. نیمرخش پوز خوبی نداره، ولی خب یه ذره این چیزی که تو پوز مهم هستش اینه که همه چیز داره به این سمت میره. خب پس بنابراین بهتره که مثلا من اگه دست اینجوری کنم، خب یه ذره این چیزی که من گفتم همه چیز به این سمت میره داره اینجا خراب میشه. برای اینکه یه چیز به سمت دیگر نشون بدین، نگاه کنید شما الان اینجا میره به این سمت، اینجا میره، یه ذره بازه. که دست بیاد اینجا، اینجوری دست باشه، خب خوشگل تره دیگه. اینا رو تجربه میگه و باید کار زیاد انجام بدید تا تجربتون قوی بشه. پس دست رو میارم اینجا، ببین همه چیز به یه سمت بره. این شد پوز حرفه ما. حالا یه ذره سرش اینجوری میتونه باشه. این الان پوز خوبیه. میریم برای انجامش. خب این پوز تقریبا حالا خوبه، ولی حالا چنگی به دل نمیزنیم، ولی بدک نیست. خب ما یه آنتیسیپیشنی با بزنیم که بی خودی نباشه، الکی نباشه، با تو مسیر حرکت باشه. خب اینجا چراغ روشن میکنیم. یه آنتیسیپیشن اول که یه هولد میذاریم، یه کنترل F من میزنم، اینم رو استپ که کنترل F میزنیم که مکس داشته باشه. بعد آنتیسیپیشن میزنیم. خب این پا اونجاست، میتونه کاراکتر، چون که میتونه اینجا مچ کنه، چون هر بخشی از بدن محاسبات خودشو داره. این نیست که ما بخوایم همینجوری الکی چیزی رو بزنیم. باید طبق مسیر حرکت انجام بشه. حالا مسیر حرکت دست رو داریم میبینیم، مسیر هر کدوم اجزای بدن رو باید یک محاسبات انجام بشه که درست در بیاد. خب پا باید رفت جلو. من اینو میتونیم یه ذره بدن به این سمت بیاریم. این دست هم مثلا مش کنیم، یک محاسبات دقیق تر. اینو مثلا بیاریم عقب. همه چیز باید کلید بخوره. خب یه ذره رو پنجه های پا کار میکنیم. یک چیز حالا میتونیم اینجوری باشه، ولی من نظرم اینه که پا صاف باشه. اینم یه ذره. خب برای اینکه آنتیسیپیشن رو ببینیم، من چند فریم مکس میذارم. این مکس داشته باشه. حالا بریم به سمت اجرای بیتوین و ایزی ها. ببینید شما اول
اگر دقت کرده باشین باید این مراحل رو طی کنید. اول ما اینجا هولد گذاشتیم، یعنی مکس داشتیم، بعد آنتیسیپیشن گذاشتیم. خب حالا میریم به سمت بیتوینا و ایزی ها. خب این مراحل رو باید به ترتیب انجام بشه و اولین بخش اصلی هم که پوز بود، پوز و بلاکینگ. خب ما تو بخش بلاکینگ تقریبا 80% کار رو با تموم کنیم، بعد بریم بخش بعدی. این خیلی مهم هستش. الان کنید من باید تو همینجا مثلا اینجا خب نرم افزار بگیم خب این تیکر خودش میزنه. اصلا به نرم افزار اعتماد نکنید، شما اون کار خودش رو میکنه، شما باید انیمیت کنید، پس شما باید بیت فیلم بزنید. خب بیت فیلم هم به این صورته که من میگم کاراکتر من تا اینجا بیاد. خب اینجا قشنگ چرخیده، سرش هنوز نگرفته. خب پا 100% گذاشته روی زمین و این پا هم مثل این که دست خورده. خب بریم اینجا قشنگ این میشه بیت فیلم. خب اینو حالا من نزنم، اصلا من اینو پاکش کنم نرم افزار بزنه. چی میزنه؟ ببینید چیزی که من داشتم این بود و الان من نشونتون بدم، کپی پیست، اینم اسموس. ببین اینم پاک. چیزی که نرم افزار میزد این بود، چیزی که من میزدم ببینید چقدر فرقشه. حتما باید خودتون کار کنید، حتما باید خودتون کار کنید، اصلا به نرم افزار تکیه نکنید. شما دارید انیمیشن فریم بای فریم، شما حتما باید فریم بای فریم کار کنید. حتما باید دقیقا هر فریم رو محاسبه کنید و انجامش بدید. خب بریم. خب من اینجا میگم دستام بیاد و یه ذره حالا ایزیشو من میزنم. اینجا اغراقمون داشته باشیم. خب دوباره بین این و این تقریبا دیگه اینجا میتونیم از نرم افزار کمک بگیریم. مثلا دیگه ما بیت فیلم اصلی رو زدیم، خب و میتونیم بریم توی بخش بعد. حالا اگر اینجا یه چیزی خواستیم مثلا اضافه کنیم، مثل این میتونیم اضافه کنیم که کارمون جلو بره. خب بریم بخش بعدی، اسپلاین. اسموس میکنیم. خب الان اگر نگاه کنید این سر جاش نیست، این هم سر جاش نیست. این همیشه این مشکلات ما داریم. خب اسموث، کنترل F که میزنید این تارگت ها چون محور X و Y داره، من اینو میتونید حالت این بزنید یا این بزنید. روی این
میتونید این گزینه رو بزنید ایکس و ایگرگش بیاد، چون برای انیمیت خوب این نیاز. خب این تیکه که هولد شده توی آنتیسیپیشن، من یه دونه چیز میزنم، یه دونه ایزی براش میزنم. خب میتونید نکنید از اینجا اومده اینجا. خب شما یه ذره میتونید یه ذره کمش کنید، مثلا اینا رو میاد. خب یه ذره دسته هم میخواد بره، بدن هم میخواد بره، نکنید مثلا بتونید این پا رو، خب مثل که این پا هم مثل که باید درستش کنیم. خب بریم. خب یه ذره میتونید آنتیشو کم کنیم، آنتیسیپیشنش یه ذره زیاد شد. یه ذره هم دیگه مثلا اینجا رو میتونه بیاد عقب‌تر، اینجا میتونه بیاد جلوتر. ببینید یه ذره فشارش هم میتونی بیشتر کنی. اینجا رو، اینجا مثلا یه ذره فشار. ببین من دارم فریم به فریم چک میکنم کارمو، همین جوری نمیام بزنم. یه ذره اینجا نگرش میدارم سریع بره بالا. یه ذره دیگه. خب اینجا اینو داریم، چشما بسته، ابروها پایین فعلا. خب تو مشتش چیزیه. خب حالا از این فریم هولد میخواد بیاد، میتونیم یه دونه چنین چیزی بزنیم که کل فضا رو بپوشونه، هرچند نیازی نیست. و اینجا هم یه ذره این باید تو محوریت خودش باشه، این حالت مکس داشته باشه. یه ذره این سره اینجا میتونه سره بمونه. دیدیم؟ حالا بریم سر دسته، چون بخش اصلی انیمه دسته دیگه. الان فعلا در حال حاضر این دستش باید خیلی مانور بده. خب چشمات نباید باز بشن، ابروها رو اینجا من دارم بیت فین کار دارم، فریم بای فریم کار میکنم. حتی دست تا اینجا میرم یه سری وان کنیم، چون دست از همین جا به همین فرم میره دیده نمیشه. ببینید اگر دیده بشه اینجوری بشه، پس یه ذره بیایم بالاتر، یه ذره کمترش میکنیم. یه بار دیگه میریم کار ببینیم. خب حالا یه سری ویفی که برای مکسش میخوایم بکنیم. کاراکتر مکس نیاز داره، نکنید این شد. ببینید حالا یه ذره اینجا میتونید کار کنید بین این و این. مثلا اینجا میتونید دستا رو، مثلا این دست همچنان کار داره، استپ
این بیاد هنوز داشته باشه، یه دفعه ولش کنید. پا رو داریم، بریم سمت پا. اینجا نمیتونه بچرخه، اینجا اینجوری میشه، اینجا میخه. من میتونم اینو اینجوری کنم، اینو اینجوری کنم و خیلی خوشگل این انیمیت در. حالا بریم سمت آخرین بحثمون، موها هستن که موها رو اینجا این میشه اینجوری، این موی آخری رو این مو میاد اینجا، اینا همش اینجوری میشن. خب بحث مو من بعداً کم یه ویدیویی خواهم گذاشت. این میشه اینجوری. یه ذره تو اینا رو اسکیل بدیم که بیتوینا رو پر کنه. بعد این یکی مو میمونه، اینا اینجوری میمونن. بعد که میان اینجا دورت عقب میمونن. اینجا رو میتونیم هنوز نره، یه ذره میتونه اینجوری باشه، بعد بره بالا. حالا موها یه ذره دیرتر، یه ذره برم بالا، دوباره یه ذره بیام پایین. حالا فکر کنم بد نشد. نکنید حتی موها هم فرق میکنه زمان بندیشون، نکن یه ذره فاصله شون فرق میکنه. یه بار دیگه. خب برای که این هولدم زیاد نباشه میتونیم یه ذره خیلی ریز، این خیلی مهمه، ببینید خیلی ریز یه حرکتی به اینا بدیم، خیلی ریز الکی. خب اینم که اصلا استپش مثلا اینو بریم جلو، بعد بیا عقب بیا جلو. مثلا یه ذره اسکیل، یه ذره بره بالا. یک مثلا اینجا میتونه ابرو بمونه، دوره اینجا ابرو بمونه، سر بمونه، بعد بره بالا. اینا قشنگ تره. اینجا دهنا بسته است، قشنگ دهن کلن بسته است، اینجا باز میشه و تمام. و این شد انیمیت کامل ما.